شما که میدونین آبجی، تا وقتی شما زنگ نزنید و فرهان دنبالش نیاد تا اون وقت اون نمیاد. حال زرینو ولش کنید. من اومدم برای ازدواج پسرم حرف بزنم. من اومدم برای کاظم پسرم تارا رو خواستگاری کنم. چی؟ نصرت تو حواست سر جاشه؟ داری با من از ازدواج عروس بیوم حرف میزنی؟ آبجی اون الان عروستون نیست، بیوه است. واسه همین اومدم خواستگاری. در ضمن همه عمرش رو که نمیخواد اینجا بگذرونه. بالاخره یه روزی باید ازدواج کنه. خب الان از خانواده ما دور نمیشه. کاظم هم مخالفتی نداره. شما ارسلانو پیش خودتون نگه دارید. تو عقلت سر جاشه؟ چرا مثل بچه ها حرف میزنی؟ شما به محض اینکه قبول کنید من یه مراسم عقد ساده برای تارا میگیرم. تارا یه وسیله بازی یا عروسک نیست که هر کی دلش خواست و هر وقت دلش خواست بیاد اونو با خودش ببره. اون هم مثل من و تو آدمه. آره هم انتخاب اونو میدونم هم اراده شما رو. به طمع نوتون شما زندگی دخترمو خراب کردین و از این خونه بیرونش کردین. اون به خواست خودش از خونه رفت. آره بیخیال شین آبجی. از مخالفت شما قشنگ معلوم که شما خیلی عوض شدین. کافیه دیگه. من خیلی کارای تو و کارای اون دخترتو تحمل کردم، اما دیگه صبر و تحمل منم تموم شده. تا به امروز هر حرف راست و دروغش رو در نظر نگرفتم، اما تا کی نصرت؟ کارای بچه گونش اصلا تموم نمیشه. در واقع شما بچه بازی در میارین. شما کاملا عوض شدین. به تارا اهمیت میدین و دوستش دارین، اما دختر من براتون بی ارزشه. میشه واسه همین با وجود دونستن این که اون نازاست توی این خونه نگهش داشتم. پسر من یه تیکه جواهره. تا به امروز همه عیب‌های دخترتو از ما پنهون کرد، اما اون این بازی‌هاشو به حد آخرش رسوند. خیلی خودخواه و مغروره. حفظ کردن خون زندگیش خودخواهی نیست آبجی. شما یه روزی بالاخره به این وصلت راضی میشین. دختر من تا زمانی به این خونه بر نمیگرده که تارا خونه رو خالی نکنه و از اینجا نره. شما به پسرتون بگید اگه میخواد زنش دوباره به خونه برگرده، پس باید ازدواج کاظم و تارا رو قبول کنید. شما هم باید یه ذره فداکاری از خودتون نشون بدید. اگه نشون ندین، پس معلوم میشه که نیت شما خیر نیست. الان حال ارسلان چطوره؟ بهتره. مامان امشب زود خوابید؟ بله. تارا همه چی خوبه مگه نه؟ آره، من شامتون رو حاضر کردم سر میزه. اون یه زندگی طولانی رو در پیش داره. آخه تا کی میخواین اونو به اسم پسرتون توی این خونه نگهش دارین؟ خاله، از من میشنوید هرچه زودتر زرین رو دوباره برگردونی. شما که میدونید اهل محل دنبال غیبت و اینا هستن و درس موضوع آبروی تاراست. شما به پسرتون بگید اگه میخواد زنش دوباره به خونه برگرده، پس باید ازدواج کاظم و تارا رو قبول کنید. شما هم باید یه ذره فداکاری از خودتون نشون بدید. اگه نشون ندین، پس معلوم میشه که نیت شما خیر نیست. کسی که میمیره زیر خاک میره و دیگه بر نمیگرده مادر جون. اما یه آدم زنده رو اینطوری بکشن خیلی سخته. کسی که میمیره زیر خاک میره و دیگه بر نمیگرده مادر جون. اما یه آدم زنده رو اینطوری بکشن خیلی سخته. اگه میخواد زنش دوباره به خونه برگرده، اما یه آدم زنده رو اینطوری بکشن خیلی سخته.
تو برای حرف من چقدر ارزش قائلی؟ این چه حرفیه میزنین مادر؟ دارم راست میگم. جواب منو بده. تو برای حرف من چقدر ارزش قائل میشی؟ شما فقط دستور بدین مادر. من میرم براتون زرین رو بیارم. نه خیر. تو دیگه باید ازدواج کنی. ازدواج دوم. اونم با دخترم تارا. مادر شما چی دارین میگین؟ من چطور میتونم با تارا ازدواج کنم؟ اون همسر برادرمه. حتی برای اون جونشم میداد. من نمیتونم به هیچ وجه جای آرمانو بگیرم. نه خیر پسرم. تو نیازی نیست جای آرمانو بگیری. برعکس تو توی زندگی تارا برای خودت جا باز میکنی تا به اون توی جامعه همون مقامی داده بشه که اون حقشه و حق داره. من میدونم که برای تو کار خیلی سختیه پسرم، اما به خاطر آبروی تارا باید این کارو بکنی. این دنیا خیلی ظالمه پسرم و تارای ما خیلی خیلی مظلوم. اون نمیتونه تحمل کنه نگاه های تحقیرآمیز مردم و زبون تلخ و متلک پرونی های این اجتماع. به خاطر من نه پسرم، اما به خاطر داداشت این حرفمو قبول کن. مادر این تصمیم بزرگو شما چطور یهویی گرفتین؟ نه خیر پسرم، یهویی نگرفتم. خیلی روش فکر کردم و خیلی زمان برد تا این تصمیمو بگیرم. آره زرین خواهرزادمه، اما دیگه شاید ارزش من پیشش کم شده باشه. من هر اشتباه اونو به خاطر نسبت فامیلی بخشیدم و اهمیت ندادم. اما من فکر میکنم که الان توی این شرایط تارای ما به یه تکیهگاه نیاز داره و باید به اون تکیه کنه. تارا توی شرایط حساسیه. اون تکیهگاه تو باش پسرم، تو. و مادر زرین چی؟ زرین باید خودش توی خونمون جاشو بسازه. اون خودش جاشو خالی کرده. من به خاطر خوشحالی اون نمیتونم آرامش خانواده‌مو به هم بزنم. به نظر میرسه رسیدن. تو این تختو مرتب کن، من برم مادر جونو بیارم. کیه؟ یه لحظه. بله. شما دوست زن داداش زرین هستین مگه نه؟ داداش فرهان خونه است؟ نه خیر، اینشون نیستن. پیش مادر جون توی بیمارستانن. شما باهاش کار مهمی دارین؟ آره، میخواستم باهاش حرف بزنم. خاله هم بیاد خوبه، جلوی اون میتونیم حرف بزنیم. تا اون وقت ما داخل منتظر بمونیم؟ آره، میتونید بیاید داخل و منتظر مادر جون بمونید. ببینید، با مرگ پسر جوونتون اون غمی که سر شما و این خانواده اومده، اونو خیلی خوب میتونیم درک کنیم. اما پسر شما به عروس بیوتون زیادی توجه میکنه. این چه مزخرفیه داری میگی؟ کی به شما حق اینو داده به خونم بیاین و از من انتقاد کنین؟ انتقاد که میشد آقای محترم. وقتی نگاه های شما روی زن نامحرم باشه، پس اهل محل مشخصی انتقاد میکنند و دهنشون باز میشه و حرف میشنوید. شما از پسرتون بپرسید عروس جوونتون رو در آغوش گرفته بود و کجا رفته بود؟ چون قش کرده بود، نمیتونست رو پاش وایسته، برای همین تا ماشین بردنش. هرچی که بود شما نباید این کارو میکردی. این چه مزخرفیه؟
یه انسان بیهوش افتاده من بذارم همونطور بمونه فقط به خاطر اینکه شما خوشتون نیاد؟ ببینید همه چی واضحه. اون دختر جوونه، اینطوری تنها تا آخر عمرش نمیتونه توی خونه بمونه. پس بهترین کار اینه که براش شوهر خوب پیدا کنید. اونو از اینجا بفرستی. ببینید ما هم خوشمون نمیاد هر دفعه برای این موضوع بیایم خونتون. اینجا خونه ماست و اینکه تو خونمون چی کار میکنیم یا چی کار نمیکنیم واسش به اجازه شما نیاز نداریم، به هیچ عنوان. دیدی؟ من از اولشم گفتم که اینا قبول نمیکنن. همینجوری فقط ما دوتا رو احمق فرض میکنن. مراقب حرفات باش دختر. در واقع شما باید مراقب باشید. گاهی به بهونه مریضی بچه شب از خونه میرن بیرون، گاهی هم به بهونه قش کردن تارا میرن بیرون. هرچی خواستید بگید گفتیم. الان دیگه میتونید از اینجا برین. شما پسرتون رو نصیحت کنید. جایی داره زندگی میکنه که نمیتونه با بقیه دعوا کنه. و در ضمن ما شنیدیم که به خاطر این رفتاراش زنش خونه رو ترک کرده و رفته. دارم بهت اخطار میدم. اگه یک کلمه دیگه از دهنت در بیاد تو از خونم برو. دارم میرم. مادر شما خودتون رو ناراحت نکنید. اینا چرت و پرت میگن. برای بستن دهن اینا فقط یه راه وجود داره فرهان. تو با تارا ازدواج کن. حرفای شما روی چشمم مادر. اما یاورم میخواست این کارو بکنه. میخواست که تارا ازدواج کنه. تارا از خونه اون پیش ما پناه آورد. اگه ما هم این تصمیم رو بگیریم پس اون بیچاره کجا بره؟ یه وقت نشه که این تصمیمتون آخرین پناهگاه اونا هم ازش بگیره. रब्बा मेरे हाल दा महरम तू आ मुझे पार लगा दे तू रब्बा मेरे کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. आ मुझे पार लगा